تو این ویدیو بچه‌ها ما میخوایم در مورد محدود کردن دیتا توی دیتابیسمون سیکوال سرور صحبت بکنیم. خب ما خیلی از موقع‌ها حجم اطلاعاتمون خیلی بالاست و نیاز داریم که محدودش بکنیم که بتونیم کارامون و اون ویژوالایزیشنامون رو انجام بدیم. بعد از اینکه کار تمام شد میتونید که این محدودیت رو بردارید. بریم با هم دیگه توی نرم افزار این موضوع رو با هم چک بکنیم. من امیر هنرمندم. بریم با همدیگه این محدود کردن اطلاعات ورودی از بخش دیتابیسمون رو با همدیگه ببینیم. دیتابیسی که ما میخوایم بهش متصل بشیم سیکوئل. خب به صورت کلی سیکوئل من روی لوکال ماشین هست. اگر تو ویدیو قبلی رو ندیدید حتما ببینید کانکشن سیکوئل رو، این لینکش بالا هست براتون. نکته‌ای که وجود داره بچه‌ها، ما توی پروژه خب معمولا حجم اطلاعات خیلی بالایی داریم و ممکنه که این حجم اطلاعاتی که دارید وارد میکنید دچار کندی بشه. خب میتونیم همون اولش یه مقدار محدود بکنیم، اون مبحث ETL داده ها رو انجام بدیم، ویژوالایزیشن رو انجام بدیم. موقعی که میخواید پابلیشش بکنید میتونید این محدودیت رو بردارید که به صورت کامل دیتاتون رو به صورت کامل فراخوانی بکنه. خب اونجا تو منظور تو بخش وب، حالا چه ریپورت سرور باشه چه خود کلود خود مایکروسافت باشه، اونجا فراخوانی اطلاعات خیلی با سرعت بیشتری انجام میشه. خب برای بخش اول من میام اینجا چیکار میکنم؟ وصل میشم به سیکوال سرور. خب ما تو ویدیو قبلی از لوکال ماشین استفاده کردیم 127.0.0.1. خب اینجا بچه نگاه کنید، دیتابیسی که توی ویدیو قبلی گفتیم آپشناله و نیازی نیست بزنید. وقتی شما میخواید محدودیتی رو اعمال بکنید نیاز است که حتما اسم دیتابیس و جدولتون رو وارد کنید. نیاز است که بچه اینجا اسم دیتابیستون رو وارد کنیم. خب از بخش ادوانس آپشن من میام چیکار میکنم؟ یه کد محدود کننده رو من اینجا میزنم که اطلاعات رو از تاریخ 2023 به بعد برای من فراخوانی بکنه. حتما قبل از اینکه بخواید این اطلاعات رو فراخوانی کنید یه بار کدتون رو توی سیکوئل حتما تست بکنید و اگر اوکی بود بیارید اینجا و کپیش کنید و اینجا پیستش کنید که بتونید ازش استفاده کنید. چون همینجا بزنید ممکنه که جواب درستی رو به شما نده. پس اول توی سیکوئل تستش رو کنید، جواب رو گرفتید میارید اینجا و قرارش میدید. خب من اینجا پیستش میکنم. همونجور که میبینید میگم کل اطلاعاتم رو از جدول اوردرز توی مبحث، ببین هنوز بچه من دیتابیس رو ننوشتم، میخوام این ارور رو ببینید بعد دیتابیس رو با هم دیگه وارد بکنید. از جدول اوردرز بیار با محدودیتی که ور قرار دادم اوردر دیت رو بالای سال 2023 به بعد بیار به من نمایش بده. وقتی اوکی میکنم نگاه کنید ما یه چنین اروری رو داریم. یعنی چی؟ یعنی میگه حتما دیگه باید اسم دیتابیس رو وارد کنیم. بریم ما هم دیگه اسم دیتابیس هم وارد بکنیم. خب اسم دیتابیس رو هم وارد میکنیم. الان اجازه به من میده که من کانکشن رو ایجاد بکنم. بازم مثل روال قبلی میام از یوزرنیمی که ساختم استفاده میکنم. توی ویدیو قبلی بچه در مورد این موضوع ما کامل صحبت کردیم. اگر ندیدید حتما ویدیو قبلی رو ببینید. خب یک انکریپشن ساپورت به من میده، اوکی، و میره وصل میشه و اون اطلاعات رو برای من میاره. نگاه کنید از 127.0.1 مای ورک اسپیس داره میگه اطلاعاتی که شما دارید میارید از سال 2023 به بعد هستش. من اوکی میکنم و برای اینکه بهتر ببینم که چه اتفاقی افتاده و آیا این محدود کننده برای من درست اعمال شده یا نه، خب من میام اینجا چیکار میکنم؟ بخش اول میام سورت اسندینگ رو انجام میدم و خب منو رو باز میکنم ببینم از چه سالی واسه من این محدودیت رو اعمال کرده. 2/1/2023، یعنی از 1/1/2023 به بالا داره اطلاعات رو برای من میاره.
توجه کنید بچه‌ها، چون من توی کد محدود کنندم بزرگتر زدم دیگه از 1.1 رو نمیاره. شاید من 1.1 رو هم بخوام داشته باشم، شاید فروشی تو اون روز داشته باشم، پس میزنم بزرگتر مساوی از سال 2023 به بعد. هر زمانی که خواستید بچه‌ها، من اینجا سورت رو میبینید برام قرار داده، میتونم سورتش رو بردارم، ولی از این چرخ دنده توی گزینه کوئری settings توی اپلای استپس میایم از این گزینه چرخنده که آپشنش هست استفاده میکنه و اینجا من میام چیکار میکنم، یک مساوی رو هم قرار میدم. هر زمانی بچه شما کارتون که تموم شد میتونید برید اینجا این محدودیت رو بردارید. یه بار دیگه بریم با هم دیگه این از سورت رو ببینیم. من اینجا رو سورت کلیک میکنم، میبینید من 1/1/2023 فروشی نداشتم. پس تا اینجا این موضوع ما یاد گرفتیم چطوری میتونیم یک محدودیت رو اعمال بکنیم که حجم اطلاعات بالامون رو نیاریم که باعث کندی بشه. اگر این ویدیوها مورد پسندتون هست ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.